کجای این زندگیم؟ مثلا کجا هستم؟ مثلا کی هستم؟ چی دوست دارم؟ چه احساسایی دارم؟ چه انتخابایی دارم؟ هیچ وقت اجازه به من داده نشده که اینها رو حتی ببینم، چه برسه که بخوام زندگیش بکنم. پس این موضوع خیلی مهم و یک لحظه فکر میکنم که آدم ها دقیقا چیزی رو به من میدن که حقمه. چرا؟ چون من فکر کردم به اون اتفاق و اون فکر من شده رفتار من، شده احساس من، حالا یه بازخورد بیرونی داره و در دیگرانی که روبرویم به خاطر اینکه ما تا یه جایی میگیم آره ما مثلا نمیدونستیم چه اتفاقی برامون اومده، مگه من خواستم این زندگی رو، مگه من خواستم، مگه این انتخاب من بوده. تا یه جایی اینطور هست، تا یه جایی تو حق داری، ولی از یه جایی به بعد تو دیگه آگاه شدی، تو دیگه مسئولی. با آگاهی اول خودت رو بشناسی، اول به خودت آشنا بشی، اول درک درستی از خودت پیدا کنی و به خودشناسی خودت بپردازی که از آسیب دیگران در امان باشی و دیگرانم مجرم نکنی. نگی اونا کردن، من اصلا نمیدونستم، من اصلا. تو اینطوری برخورد کنن چون تو ذهن خودت درک از خودت اینه. وقتی درک تو از خودت اینه، از بیرون همونو دریافت میکنی. هر آنچه که بخواهی به تو داده میشود. اول تو ذهنت خلقش میکنی، خواسته ها تو بهش فکر میکنی و وقتی بهشون فکر میکنی همونا رو هم دریافت میکنی. فقط موضوع اینجاست که تو آگاه نیستی به این قضیه، نمیدونی که خودت مسئول انتخاباتی. وقتی از روی اون صندلی قربانی بلند شی و متوجه این قضیه بشی که بابا جان اینجا شاید جای امنیه، شاید احساس راحتی داشته باشم روی این صندلی، شاید در امان باشم، تایید بگیرم، آدم‌های زیادی رو دور و بر خودم داشته باشم، ولی این تضمین کننده سلامتی من نیست. چون هر بار که یه اتفاقی میفته به جای اینکه مسئولانه فکر کنم که من برای خودم چی کار کردم، چه سرمایه گذاری برای وجودم کردم، چطور خودم اصلا وقت و زمانی گذاشتم برای آگاه شدن به خودم رو شناختم، حق و حقوق خودم رو شناختم، علایق خودم رو میدونم، حد و مرزهای خودم و دیگران رو میدونم. حالا بعد از اون مسئولانه انتخاب میکنم که دارم به چی فکر میکنم، چی رو انتخاب میکنم، تو چه فضایی قرار میگیرم، که هر چی که تو بیشتر به این مسئله فکر کنی و خودت رو بشناسی، حال بهتری رو تجربه خواهی کرد. بچه‌ها هر چی زودتر ما آگاه بشیم به این که متوجه بشیم چقدر تمام زندگی پدر مادرمون رو داریم زندگی میکنیم و خودمون رو نشناختیم و متوجه این مهم بشیم و بدونیم چه بلایی داره سر زندگیمون میاد، سر خودمون میاد، سر خواسته هامون میاد، سر نیاز هامون میاد. هرچی زودتر این قضیه رو بفهمیم و این زنجیره رو قیچیش کنیم، ما دیگه این زنجیره باطل رو به ارث برای آیندگان و بچه هامون نمیذاریم. هرچی بیشتر درد اینو کشیده باشی که چقدر بده که تو دنبال تایید باشی، چقدر بده که تو سنت های اونا رو داری زندگی میکنی،
میکنی. چقدر بده که اصلا خودت نیستی، هیچ انتخابی نداری، هیچ هویتی از خودت نداری. اون روز تصمیم میگیری این زنجیره رو قیچی کنی و با خود آگاهی برای شناخت خودت تمام قد بلند شی، صندلی قربانی رو بذاری کنار و بگی من به اونها رو به وجود نیاوردم، من مقصر انتخاب اینا نیستم، من مقصر نبودم که پدر مادرم این نوع زندگیشون بود و اینا رو به من داد، ولی من مسئول تمام قد زندگی خودم هستم. اگر مقصر نیستم ولی مسئولم، چون من مسئول اینم که به آگاهی برسم، به شناخت برسم، خودم رو بشناسم و بعد از اینکه خودم رو شناختم حالا این زنجیره از بین میره، قیچی میشه و دیگه اینو به آیندگان، به بچه هامون نمیدیم که اونا هم این راه ما رو ادامه بدن و این زنجیره باطل مدام تکرار بشه و این حال بد رو هی به دیگران هم بدیم. خب حالا مبحث بعدی اینه که جذب و ازدواج با یک آدم سخته یا ساده است؟ من یه نفر خیلی دوستش دارم و برام آرزوی رسیدن بهش. میگم اگه من به این آدم برسم همه چی حل. یعنی اگر این جذب اتفاق بیفته و من بتونم با آدمی که خیلی دوستش دارم ازدواج کنم و به دستش بیارم، دیگه تموم شد. دیگه من مشکل دیگه‌ای بعد از این نخواهم داشت و همه چی دیگه برای من گل و بلبله و دیگه هیچ مشکلی نیست و من به آرزوم رسیدم و تمام. به نظر شما این سخته یا آسونه و چقدر موافقین که تو وقتی کسی رو دوست داری و دوستش داری بهش برسی، وقتی بهش برسی مشکلت حله و دیگه حال خوبی رو تجربه خواهی کرد؟ نظرتون رو برام بنویسید. دوستان عزیزی که هستن لطفا نظراتشون رو بنویسن. ما چند نفر اینجا مجرد داریم؟ مجردا 1 رو بفرستن، متأهلا 2. دقیقا این سخته، چون وقتی که میرسیم مسائلمون شروع میشه بخش زندگی. خانم محمدی مجردن. بله خانم بله. چقدر عالی. عدد یکی ها مجرد بودن دیگه، درسته؟ خیلی عالیه که شما قبل از ازدواجتون دارین این آموزش ها رو میبینین بچه ها. خیلی عالیه. تو وقتی به این موضوع واقف بشی که اگر قرار من ازدواج کنم، یه پایه مهم زندگی منم، افکار منه، عقاید منه، شخصیت منه و من هر چقدر که تو مدار بالاتری باشم، رو خودم بیشتر کار کرده باشم و آدم بهتری شده باشم، مطمئناً آدمی رو انتخاب میکنم که تو دنیای منه. دقیقاً عشق آسان نمود اول ولی افتاد مشکل ها. بله همینطوره. ببینید وقتی ما یک آدمی رو انتخاب میکنیم برای ازدواج، تازه اول راهه. ما برای لذت بردن از یک زندگی و برای حفظ یک رابطه مسائلمون تازه شکل میگیره. حفظ یک رابطه خیلی سخت‌تر از ازدواج و جذب با یه آدمه. حفظ کردن یک رابطه و
نگه داشتن بالای کیفیت یک رابطه خیلی مهمه، برای اینکه قراره تو از این ازدواج حال خوبی رو کسب کنی و حال خوبی رو تجربه کنی و اگر این مالتون نشه اصلا نتیجه‌ای نخواهد داشت. و نگهداری یک رابطه، حفظ یک رابطه، حال خوب یک رابطه خیلی مهمه. پس اینطوری نیست که تو فقط با جذب یک آدم، با قاطعیت میگم نه، با جذب یک آدم نمیشه که تو احساس خوشبختی کنی. واقعا ما نیاز به آگاهی داریم برای حفظ یک رابطه و لذت بردن از یک رابطه و این خیلی مهمتره. بچه‌ها رفتار میآفریند. یعنی چی؟ یعنی من هر چقدر روی خودم، رو خودآگاهی خودم، رو رفتارهای خودم، رو نقاط ضعف و قوت خودم اشراف داشته باشم، بدونم چه نقاط ضعفی دارم، چه باگایی تو وجود من هست، چه طرحواره‌هایی درون من هست، چه تله‌هایی دارم از لحاظ روانی، چه آسیب‌هایی خوردم در دوران کودکی و هر چقدر در صدد این بر بیام که اینها رو رفعشون کنم و متوجهشون بشم و در جهت حال خوب خودم تلاش کنم، مطمئناً رابطه لذت بخشی رو تجربه خواهم کرد و طرفی که دارم باهاش زندگی میکنم اون هم با رشد من رشد میکنه، اون هم با حال خوب من حال خوب رو تجربه میکنه، اون هم وقتی حال من خوب باشه، وقتی به چیزای خوبی فکر کنم، وقتی به خودم مسلط باشم، احساسامو شناخته باشم، برای درمان خشمم کاری کرده باشم، باگای خودم رو در آورده باشم از لحاظ روانی، اگر ازدواج نکرده باشم آدمی میاد در کنار من قرار میگیره توی مدار بالا. چرا؟ مگه میشه یه همچین چیزی؟ تو وقتی پول زیادی تو جیبت داری میری یه رستوران خوب، مطمئناً وقتی وضعیت مالی خوبی داشته باشی انتخاب تو یک رستوران خیلی خوبه و خوردن یک غذای خیلی خوبه. خب پس امکان نداره وقتی جیب تو کم پول باشه و پول نداشته باشی بتونی بری یه رستوران خوب تجربه کنی. روان و روح آدم هم همینطوره. تو هر چقدر که از لحاظ روانی، هر چقدر که از لحاظ رفتاری و شخصیتی خودت رو ارتقا داده باشی، مطمئن باش کسی میاد کنار تو قرار میگیره، هم سطح تو، هم مدار تو و از دنیای تو، و اونجاست که رفتارهایی که تو انجام میدی بازخورد خوبی دریافت خواهی کرد، چون رفتارات آگاهانه است. وقتی رفتارت آگاهانه باشه نمیتونی به دیگران اجازه بدی به حد و مرز تو تجاوز کنن، نمیتونی به هر کسی اجازه بدی که هر مدلی که میخواد با رفتارهای بیمارگونه‌اش تو رو آزار بده. پس اگر من توی رنجم، اینا فیدبک هایی هست که داره به من میگه تو نیاز داری استاپ کنی، روی خودت کار کنی، یه سری مسئله تو وجود تو هست که الان تو باعث این به هم ریختگی شده در درون تو و فکر میکنی طرف مقابل داره به تو ظلم میکنه و تا وقتی که اینجوری فکر کنی هیچ چیزی درست نخواهد شد. بچه‌ها زندگی یک بازی انفرادی. قانون زندگی مثل قانون فوتبال، زمین فوتبال، من اینطوری مثالشو میزنم. میگم وقتی که یه فردی قوانین بازی فوتبال رو بلد باشه، مطمئناً وقتی وارد زمین بازی میشه یه بازی خیلی خوب از خودش ارائه میده. وقتی یه بازی خیلی خوب از خودش ارائه میده، مربی زمین میبینه که اون قواعد بازی رو بلده و مطمئن باشین آدم‌های بالاتری میان برای جذب این آدم برای رتبه‌های بالاتر و میفهمن که این آدم ارزشمندیه. این آدم هم برای خودش میتونه مفید باشه، هم میتونه تیمش رو ارتقا بده و دقیقاً زندگی های ما هم اینطوریه. اگر قوانین فوتبال رو بلد نباشه، داور سوت میزنه، روی صندلی میشینه و دیگه بهش اجازه بازی کردن رو نمیده. چرا اجازه بازی کردن رو نمیده؟ چون میبینه با بلد نبودن قواعد بازی هم داره به خودش آسیب میزنه، هم به یک تیم، و
و باعث اختلال توی تیم میشه. پس مربی این متوجه میشه و اونو از بازی خروج میده. دقیقا زندگی ما هم همینطوره. توی زندگی من اگر قواعد بازی رو بلد باشم، طبق قوانین و قواعد بازی که وقتی بازی رو انجام بدم به من برگه برنده میدن، آدمی میاد کنارم قرار میگیره که آدم ارزنده‌ایه، شغلی رو توش میرم که حس خوبی رو تجربه میکنم، تو جمع دوستانی قرار میگیرم که اون دوستان در سطح و لول منن. چرا؟ چون قواعد بازی رو بلدن. آیا اگر یه فردی توی زمین بازی بیاد و بازی فوتبال رو بخواد انجام بده و اون قوانین رو بلد نباشه، میتونه بگه تقصیر اون بود؟ میتونه بگه همبازی من اشتباه کرد؟ نه، مشخصه که تو خودت بازی رو بلد نبودی. مربی رو تشخیص میده. پس قوانین زندگی هم همینطوره. من وقتی قوانین بازی رو به درستی بلد نباشم از بازی اوت میشم. آدمایی میان کنار من قرار میگیرن که اونا هم اوتن. رو صندلی قرار میگیرم که آدمای اوت کنارمن، آدمایی که قوانین بازی رو بلد نیستن. پس آسیب میبینم، انقدر رنج میکشم تا بالاخره متوجه بشم که بابا جان اینا از وجود منه که باعث این اتفاقات تو زندگی من شده و اولین کاری که باید انجام بدم رشد و ارتقاء خودمه. اگر یه زندگی خوب میخوام تجربه کنم، اگر یار خوب میخوام، اگر شغل خوب میخوام، اگر میخوام جای خوبی زندگی کنم، این دست منه، کاملا دست منه و هر وقت من به این ارتقا برسم مطمئنا زندگی منم تغییر خواهد کرد. درس در دل نقاط ضعفمون بچه‌ها. در زندگی اگر خوب بازی کنیم شانس خوب میاریم، اگه بد بازی کنیم شانس بد میاریم. بچه‌ها دیدیم یه سری از آدم‌ها رو می‌بینیم عجب آدم خوششانسیه، نگاه کن چه زندگی داره، عجب آدم خوششانسیه، شوهرش چقدر بهش توجه میکنه، چقدر تو تجربه های خوبی قرار داره، چه شغل خوبی داره. خب در صورتی که این برمیگرده به اون نکاتی که اول بهتون گفتم، اون رفته تو دل دردهاش، تو دل رنجهاش و درد خوب رو تجربه کرده، درد خوبی که نتیجه شده براش رشد، نتیجه شده براش آگاهی و وقتی تو دل نقاط ضعف خودش رفته و متوجه نقاط ضعفش شده، اونا رو اومده اصلاح کرده، به این نتیجه رسیده که مسئول تمام قد زندگیشه و تصمیم گرفته برای خودش بلند شه و خوب شانس خوب. این یه قاعده است، این کاملا یه قاعده است، دو چهار تا امکان نداره که قواعد قانون‌های هستی کائنات بر جای حق. مطمئن باشید که نظاره‌گر تمام رفتارهای ماست و وقتی احساس میکنی تو قواعد رو بلدی میبرده تو باشگاه‌های بهتری، از حقوق بالاتری برخوردار میشی، زندگی بهتری رو تجربه میکنی. چرا؟ چون متوجه میشه بازی کردن رو بلدی. تو وقتی بازی کردن رو بلد باشی هم خودت میتونی سربلند باشی، هم اطرافیانت و هم تیمی‌هات رو میتونی به موفقیت برسونی و این کاملا یک قاعده و یک قانونه. عاشقی زمانی پیدا میکنه که بفهمی اون آدم اومده تو رو شفا بده. بچه‌ها معنی عاشقی یعنی اینکه من آینه طرف مقابلم هستم و طرف مقابلم هم آینه منه. یعنی من هر چی که درد و رنج اگر احساس میکنم دارم از طرف میبینم حالم رو بد میکنه، یه سری رفتارهایی داره که باعث آزار منه، اون اومده پیامی رو به من بده، اومده به من بگه که تو نیاز به اصلاح داری، تو دقیقاً تو همین جاها نقطه ضعف داری، دقیقاً تو همین جاها باگ داری. چرا داری به هم میریزی؟ چرا حالتو بد میکنه؟ شاید این رفتار اگر یه کس دیگه ای داشته باشه، یعنی این آقا یا این خانم با کس دیگه ای زندگی کنه، شاید از این جاهایی که تو حالت بد میشه اون حالش بد نشه. چرا؟ چون اون باقای شخصیتی توه. پس ماها
باید یاد بگیریم که وقتی کنار کسی هستیم یعنی اون آینه تمام قد من وجود خودم رو در درون اون میبینم و اگر اونم اینطوری فکر کنه که وجود خودش رو داره در درون تو میبینه، عاشقی معنا پیدا میکنه. جایی که ایرادگیری نباشه، جایی که مقصر کردن نباشه، جایی که حال بد انتقال ندیم، حال بدمون رو انتقال ندیم و احساسهای خوبی رو تجربه کنیم، اونجا یعنی عاشقی کردن و تجربه یک عشق قشنگ و زیبا و تجربه یک حال خوب. بچه موافقین یه 5 دقیقه بریم آن تراک یا ادامه بدیم؟ ادامه بدیم، چشم. همه موافق ادامه دادن؟ که اونها هم بتونن مثل من از چالش‌های زندگیشون عبور کنن و حال خوب رو تجربه کنن. بچه ما واقعا نیاز به آگاهی داریم. نمیدونم چرا تو جامعه ای داریم زندگی میکنیم که به هر چیزی، برای هر چیزی ارزش و اهمیت قائلیم، به جز اینکه آموزش هایی رو ببینیم که بتونه حال خوب رو به ما بده، روان خوب رو تجربه کنیم، حس خیلی خوب رو تجربه کنیم. بچه ها مگه میشه من ظاهر خوبی هی به ظاهرم برسم، هی برم خودم رو زیبا کنم، هی نمیتونم بینیمو عمل کنم، چشم رو درست کنم، ابروامو درست کنم، موهامو رنگ کنم، ولی یه دندون خراب داشته باشم از درون که هم اون دندون خراب بوی بدی رو بده، یعنی دهنمو که باز کنم اطرافیانم تحمل یه 30 ثانیه کنار من نشستن رو ندارم، هم خودم دارم از درون درد میکشم. شاید کسی متوجه درد من نشه ولی واقعا من دارم یه دردی رو متحمل میشم. شاید کسی اون درد منو نتونه ببینه ولی واقعا من در تجربه یک درد بدم. بوش برداشته دهن من، وقتی با کسی صحبت میکنم متوجه میشه. پس کی میخوایم بهش فکر کنیم، براش یک کاری بکنیم و در موردش آموزش ببینیم؟ پس کی میخوایم برای وجودمون ارزش قائل بشیم؟ چقدر برای ظاهرمون ارزش قائل بشیم؟ هی بریم رنگ و رنگ لباس بخریم یا به ظاهرمون برسیم؟ پس این وجود روانمون، این حالمون چه گناه کرده که ما نمیبینیمش؟ واقعا این نیاز به یک آگاهی جمعی داره که همه متوجه این قضیه بشیم. بچه‌ها یه واقعیتی وجود داره. همه ما یک سری ضعف‌های شخصیتی و تله‌های ذهنی داریم که تبدیل شده به رفتار. همه ما تو دوران کودکی یه سری آسیب‌هایی دیدیم، ما بهش میگیم تله و طرحواره. یعنی تو دوران کودکی ما اگر یه سری مسائل رعایت نشه، مثلا مادر پدر امنی کنار ما نباشه، چه از لحاظ وجود فیزیکی چه از لحاظ روانی، یعنی خود پدر مادر یه سری مشکلاتی دارن، وقتی ما به دنیا میایم نمیتونن اون احساس امنیت و شادی رو به ما بدن و همینطوری تمام اون آسیب‌ها ضرب ده میشه و به ما انتقال پیدا میشه. ما کودکی نمیتونیم این حجم از حال بد رو تحمل کنیم، بر همین توی وجودمون، توی روانمون تبدیل به آسیب میشه. پس ما یه سری ضعف‌های شخصیتی و تله‌های ذهنی داریم که تبدیل میشه به رفتارمون، یعنی خودمون متوجه این نمیشیم گاهی اوقات که چرا به خاطر یک مسئله ساده من انقدر ناراحت شدم، چرا مگه دوست من چی بهم گفت، مگه چه حرفی بهم زد که انقدر منو به هم ریخت. متوجه نیستیم که ما یه آسیبایی در دوران کودکی دیدیم که اگه بهش سر نزنیم، از اون اعماق وجودمون درش نیاریم، باهاش هم احساسی نکنیم، باهاش هم دردی نکنیم، در آغوش نگیریمش و بهش نگیم منم تو رو درک میکنم، من تو رو میفهمم و حالا که دیدمت دوست دارم ترمیمت کنم، دوست دارم درمانت کنم و تو رو تبدیل کنم به یک انسان شاد، این حالش خوب نخواهد شد. در درون من همیشه یک کودک
کودکی هست که مورد آزار و آسیب قرار گرفته. تا وقتی که من حال اون رو خوب نکنم، تا زمانی که زندم و زندگی دارم میکنم، اون مرتب هی به من تلنگر میزنه و میگه حال من بده، به من رسیدگی کن، به من توجه کن، من آسیب دیدم. پس باید یه فکری به حال این کودک درونمون بکنیم و شروع کنیم به درمانش. بچه‌ها میدونین جهنم زندگیمون کجاست؟ در آخرین روز زندگی شخصی که از خود ساخته‌ای، شخصی که میتوانستی باشی و نشدی را ملاقات خواهی کرد. یک واقعیت. بکن در روز آخر زندگی شده و اون روز پایان تجربهاته و موقع خداحافظیته. یه شخصی رو به تو نشون میدن که تمام آرزوهایی که تو به صورت آرزو در خودت مدفونشون کردی و همیشه به عنوان یک حسرت و آرزو در خودت نگهشون داشتی و هیچ وقت اقدامی نکردی برای رسیدن بهش رو میبینی و بهت میگه تو میتونستی این باشی ولی انتخاب کردی که نباشی و تازه بهت میگن هیچ کسی هم مقصر نیست. تنها و تنها و تنها خودت مسئول 0 تا 100 این چیزی هستی که هستی. چه احساسی بهتون دست میده؟ چقدر حالت بد میشه وقتی یک لحظه با تمام وجودت فکر کنی چه تصمیمی میگیری؟ دوست داری بازم بشینی بگی دیگران مقصرن، دیگران نذاشتن، دیگران نکردن؟ ولی اگر یک روز که خیلی هم اون روز امکان داره که نزدیک باشه به هممون بیدار شیم و ببینیم اون کسی رو که میتونستیم باشیم ولی خودمون نخواستیم و انتخاب نکردیم باشیم، چه حسی رو تجربه میکنیم؟ بچه ها در زندگی یا باید بسازیم یا باید بسوزیم. فرق ساختن و سوختن میدونین چیه؟ یا ما باید بسازیم آنچه را که میخواهیم بشویم رو. دقیقاً آفرین. ساختن با رشد امکان پذیره. یعنی اینکه تو قربانی نیستی، تو متوجه شدی که مسئول زندگیتی، تمام قد بلند شدی برای خودت، اقدام کردی برای اینکه یک ورژن بهتری از خودت رو بسازی و متوجه شدی که ساختن یک ورژن بهتر از خودت کاملا در دستان توست و خودت مسئول تمام قدشی. حتما شرایط بهتری رو تجربه می‌کردم. زندگی با هم اینطوری کرد، آدمایی که سر راهم قرار گرفتن باعث شدن من به اون چیزی که میخواستم نرسم. اصلا اگه تو آمریکا به دنیا آمده بودم شرایط خیلی اصلا چون تو ایران به دنیا آمدم اینطوری شدم. به سیاست، به اجتماع، به همسایه، به همه گیر میدیم و در نهایت هم میگیم خب آدم باید بسوزه و بساز و همین دیگه. هم سه نفر از اون کلاس آدم‌های متفاوتی در میان و 37 نفر بقیه نه. چرا ما وقتی نگاه میکنیم میبینیم چقدر تعداد آدمایی که به موفقیت رسیدن کمتره؟ چرا؟ چون مسئولیت برداشتن درد داره. تو چه مسئولیت رو برداری چه بر نداری درد میکشی، ولی کسی باهوشه که بگه حالا که من دارم درد میکشم پس درد خوب بکشم به جای درد بد.
پس اگر من دارم درد میکشم، حداقل درد رشد رو بکشم، حداقل درد جوانه زدن رو بکشم. و این تفاوت ماست. بچه پایدار بودن یا نبودن یک رابطه دقیقاً به چی بستگی داره؟ من و شما باید چیکار کنیم که رابطمون پایدار باشه و پایدار بمونه؟ دوست دارم جواب همتون رو بشنوم. مرسی. مرسی از جوابایی که میدین. احترام به یک دیگر. بچه ها ما قانون داریم. طبق قانون اگر تو آدم وابسته‌ای هستی، اگر کنترلگری، اگر ترس از دست دادن داری، اگر طرحواره رها شدگی و هر تله ذهنی که داری، آدم‌های سر راهت قرار میگیرن که دقیقاً همینایی که تو هستی رو ازت مطالبه کنن. این یه قانونه. تا وقتی که تو متوجه ضعف‌هات نشی و اقدامی برای خود شکوفایی خودت نکنی، اقدامی برای خودشناسی خودت نکنی، نگاه نکنی به نقاط ضعف خودت، نبینی چه چیزهایی در وجودت قرار داره، دقیقاً کسایی مقابل تو قرار میگیره و سر راهت قرار میگیره که تمام این طرحواره ها و این تله هایی که در تو داره زندگی میکنه رو کاری میکنه که تو اینا رو باهاش زندگی کنی. یعنی دقیقاً شخصی کنارت قرار میگیره یه جوری بازی میکنه که تو این بازی رو خیلی قشنگتر باهاش انجام بدی. یعنی وابستگی تو بهش نشون بدی، کنترلگری کنی روش. یعنی آدمی میاد سر راهت قرار میگیره که تشنه کنترلگری باشه، بگه بیا منو کنترل کن. من اصلا اومدم یار تو بشم که تو منو کنترل کنی. من اومدم یار تو بشم که تو به من وابسته بشی. و تا وقتی که ترس از دست دادنشو داری، اون میره یه بازیایی میکنه که تو همیشه فکر کنی از دستش میدی. اینه که مهمه ما رو خودمون کار کنیم. اینه که من مدام از اول جلسه دارم با تاکید بهتون میگم که این موضوع خیلی مهمه که روی شخصیتتون کار کنید، روی خودتون کار کنید. شما هر چی که انسان رشد یافته تری بشین، افرادی کنارتون قرار میگیرن که مثل خودتون تو مدار بالایی باشن و تو مدار بالایی قرار بگیرن در کنارتون و حس بهتری رو تجربه کنید. این که قانونه. پیامد ترس از دست دادن، وابستگی، کنترلگری، شک کردن، تله رها شدگی، تمام اینا اون ترس‌های وجودمونه. تمام اینا اون خلاهای درونیمونه. اون جاهاییه که ما درد کشیدیم ولی بهش سر نزدیم بگیم چرا من دارم این درد رو میکشم؟ چرا حال من بده؟ چرا مدام دارم این موضوع رو تجربهش میکنم؟ چرا دارم تجربه های تکرار رو تو زندگی میکنم؟ چرا یه کس دیگه ای تو این تجربه نیست؟
چرا من حتما براتون پیش اومده که مدام از خودتون بپرسین چرا من، و مدام انگشت اشارتون رو به طرف مقابل بگیرید و عیب‌های اون و نقطه ضعفش رو خیلی قشنگ ببینین. ما خیلی بلدیم طرف مقابلمون رو کنکاش کنیم، خیلی بلدیم خوب نقاط ضعفش رو در بیاریم. بریم سراغ مطلب بعدی که میگه ریشه درست نشده دنبال میوه های خوب. بچه میگه اگر ریشتون درست نشده دنبال میوه های خوب ازش نگرد، چون هیچی به دست نمیاری و هیچ درست کردنمون از ریشه است، یعنی باید ریشه هامون رو درست کنیم. دیدین یه زن و شوهری با هم مشکل دارن، بعد بهشون میگن بچه بیارید زندگیتون خوب میشه. اون مشکل جای دیگه است، یه مشکل دیگه به مشکلاتشون هم اضافه میکنن. این ریشش خرابه، مشکلش عمیقه. یا خانمایی که میرن مرتب عملهای زیبایی میکنن، رژیمهای غذایی سختی رو میگیرن، عملهای زیبایی روی صورتشون انجام میدن، به خاطر اینکه بهشون میگن اگر میخوای رابطت بشه، یا فکر میکنه خودش که اگه زیباتر بشه رابطه بهتری رو میتونه تجربه کنه، ولی عمر اینا خیلی طول بکشه 3 ماهه، خیلی طول بکشه 3 ماهه، چون بعدها دوباره اون دندون خرابه که از درون داشتی اون هست. تو بینی تو عمل کردی، قیافت رو درست کردی، رژیمت هم گرفتی، ظاهرت رو اوکی کردی، چرا رابطه درست نمیشه؟ این همه ما مثال داریم، این همه مراجع داریم که دارن از این مسائلشون مینالن. هر کاری کردیم نمیشه رابطه، هر توجهی کردیم نمیشه، هر جور محبتی کردیم رابطه درست نمیشه، ولی نمیدونه که ریشش خرابه. مگه میشه که ریشه درختی خراب باشه میوه خوبی بده؟ مگه میشه؟ خب میوهش هم آفت زده میشه دیگه. تو هر چیزی رو که بکاری همونو برمیداری. تو وقتی از درون حالت خوب نیست، چقدر به بیرونت رسیدگی کنی؟ رسیده باشه، حال زندگیش خوب شده باشه، اصلا حال خودش، اصلا گیرم که طرف مقابله به حال خوبم با تو، اصلا رضایتم پیدا کرد به صورت موقتی. آیا اون رنجی که تو عمیقا داری تجربهش میکنی هم حل میشه؟ آیا تمام اون احساسهای بی‌ارزشی، عدم اعتماد به نفس و عزت نفسی که در درون تو داره بیداد میکنه، اون حسای بدی که مدام داری تجربهش میکنی، با انجام دادن این ظواهر درست میشه؟ امکان نداره این اتفاق رو تجربهش کنی، چون موضوع از جای دیگه است. تو باید برای اون اقدام کنی، تو باید برای حل شدن اون مشکلی که در درونته، وقتی ریشه رو درست کنی، وقتی حالت خوب باشه، اصلا زیبا هم میشی، اصلا دلنشین هم میشی. ندیدی این همه آدمایی که آدم نگاهشون میکنه اصلا لحاظ زیبایی ظاهری خیلی از نظر ما داره ویژگی های خاصی نیستن، ولی دلنشینن، ما دوستشون داریم، حال درونش خوبه. تو اون چیزی رو داری دریافت میکنی که از درونش داره بیرون میاره. حال درونت که خوب باشه روی ظاهرت هم اثر میذاره.
اصلا من مخالف عملهای زیبایی نیستم، اصلا مخالف این نیستم که آدم نباید به ظاهرش برسه. چرا؟ ظاهرم خیلی مهمه، خیلی مهمه. ما زیبایی رو دوست داریم، خداوند زیباست و اصلا زیبایی ها اومده برای لذت بردن ما، ولی نه تنها فوکوست روی زیبایی های بیرونی باشه. روح تو ارتقا بده، حالت رو ارتقا بده تا حال بیرونت هم خوب بشه و روابطت هم با همه خوب بشه، با فرزندت، با همسرت، اصلا با خودت اول از همه، و بتونی حال خوبی رو تجربه کنی. بچه ها، ممنوعیات رو میخوام بهتون بگم. برای افرادی که مجردن، به هیچ عنوان تا وقتی که روی خودشون کار نکردن، روی شخصیتشون کار نکردن و متوجه نقاط ضعف و قوتشون نشدن و اصلا نفهمیدن تو چه دنیایی دارن زندگی میکنن که فردی رو که میخوان انتخاب کنن از همون دنیا انتخاب کنن، اصلا ببینن چی میخوان. من چی دوست دارم؟ چجوری میفهمم چی دوست دارم؟ وقتی خودم رو بشناسم، وقتی احساساتم رو بشناسم، میتونم بفهمم چی دوست چه ویژگی هایی داری انتخاب میخوای بکنی آدمت رو. خب همین میشه که به بنبست و مدام میری تو تجربه های اشتباه و بد. هستی مدام از بیرون هم برای مجردها داریم تا وقتی که روی خودت کار نکردی، تا وقتی به ثبات شخصیت و هویت نرسیدی، اجازه نداری که ازدواج کنی، شخصی رو انتخاب کنی برای زندگی، نه اینکه از این زندگی هست. این جایگاهی که هستیش تو همین شرایط، با همین آدم ها، با همین امکانات، با همین موقعیت ها، تو کاملا قهرمان زندگیت بشی. کی قهرمان زندگیت میشی؟ وقتی مسئولیت 0 تا 100 زندگیت رو برداری.